تا حالا چند بار شده با خرید یه سری وسایل اشتباه و بی‌کیفیت که هیچ کاربردی تو بافتمون نداره پولتو دور بریزی؟ تا آخر این ویدیو همراه من باش، چون قراره لیست کامل وسایل بافتمون رو به همراه قیمتش بهت بگم. همه ما میدونیم که ابزار و متریالی که استفاده میکنیم تأثیر مستقیمی توی کیفیت کارمون داره. توی این ویدیو میخوام ابزار و متریالی که توی بافتمون بهش احتیاج داری رو به همراه قیمتش بهت معرفی کنم. اما مبحث ژل واکس ها رو میذارم آخر ویدیو، چون یه سری توضیحات کامل و مفصلی میخوام راجع به ژل واکس ها بهت بگم. پس بریم که این ویدیو رو با هم ببینیم. خب اولین وسیله‌ای که همه ما میدونیم یه بافتکار بهش احتیاج داره برسه. شما برای برس کشی موهای مشتری با همین برس‌های معمولی 40-50 تومانی هم میتونین کارتون رو انجام بدید. اما اگر دارین با موهای الیاف کار میکنین و بخواید موهای الیافت رو برس بکشی، باید از برس اکستنشن استفاده کنید. به خاطر دندونه‌های پلاستیکی و کوتاه و بلندی که داره، موهای الیاف توش گیر نمیکنه و دورریز موهات نصف میشه. برس کشی موها هم خیلی راحت تره. قیمت برس اکستنشن هم معمولاً از 110-20 تومن تا 160-70 تومنه. حالا بسته به اون برند و کیفیتی که داره. خب بعد از برس کشی موهای مشتری، باید اگر موهای مشتریت فروزه حتما موهاش رو براشینگ بکنی. بهتره از یه سایز برس متوسط استفاده کنی، چون ما خیلی نمیخوایم به موهای سایز بدیم که نیاز به سایزهای مختلف برس داشته باشیم. فقط میخوایم لختش کنیم. یه برس متوسط هم میتونه موهای کوتاه و هم موهای نسبتا بلند رو راحت برای ما براشینگ لخت بکنه. حتما از برس سرامیکی استفاده کنید. قیمت این برس ها هم نسبتا بالاست اگر سرامیکی باشه. پس خیلی احتیاجی نیستش که شما همه سایزاشو داشته باشید. این برس ها معمولا بالای 150-200 هزار تومنه. سایزی که من باهاش استفاده میکنم سایز 44 و فوق العاده هم کیفیت خوبی داره. چندین ساله دارم باهاش کار میکنم و همچنان خوب و با کیفیته. خب بعد از اینکه موهای مشتریت رو براشینگ کردی، باید با شونه تقسیم بندی هات رو انجام بدی. اما قبل از اینکه تقسیم بندی ها رو انجام بدی، اگر این ویدیو برات مفیده، خوشحال میشم با لایکی که میزنی ازمون حمایت بکنی. اما بچه‌ها، شونه تقسیم، شما زمانی که میرید بازار انواع مختلف شونه تقسیم رو بهتون نشون میدن، اما بدونید این شونه‌های پلاستیکی قدیمی که قیمت خیلی پایینی هم داره، اصلا اینا رو تهیه نکنید. هم فاصله دندونه‌هاش زیاده که خب هم توی شونه کشی هم توی مواد زنی اذیتمون میکنه که حالا بهتون میگم چرا. هم انتهاش اونقدری که ما میخوایم تیز نیست و نمیتونه تقسیم بندی تمیز به ما بده. پس اصلا از این شونه استفاده نکنید بچه‌ها. اما شونه‌هایی که ما ازش استفاده می‌کنیم این دو مدله، یا انتهاش پلاستیکیه یا فلزیه. ببینید فقط دقت کنید اگر شونه‌های انتهای پلاستیکی رو تهیه می‌کنید، باز خودتون با سوهان یک مقدار نوکش رو تیز بکنید که کمکتون کنه تقسیم بندیاتون خیلی تمیزتر بشه. اما بچه‌ها این شونه‌ها هم مدل سادهش توی بازار زیاده، همین مدلی که بالاش حالت ال داره. می‌بینید که حالا من توی بافتا بهتون میگم این ال کاربردش چیه و کجا ازش استفاده میشه، اما شما حتما هر دوتاشو تهیه بکنید. حتی اگر میتونید از هر کدوم 2-3 تا تهیه بکنید. قیمتش حدوداً 15-20 تومنه، اما ببینید بعضیاشون اینجوری میشکنه. شما زمانی که شونه میکشین میشکنه و بعداً کارتون رو تمیز نمیکنه. پس حتما 2-3 تا از هر کدوم داشته باشین که زمانی که تو سالنتون یا موقعی کار اگر احیانا شکست، زاپاس ازش داشته باشید. بعد از اینکه شما شونه کشی انجام دادین و تقسیم بندی کردین، میریم سراغ گیره. گیره هم با تنوع نسبتا زیادی داره و من ازتون نمیخوام که همه رو تهیه بکنید. ببینید بین این دو مدل گیره، پیشنهاد من این گیره های سوسماریه. اصلا این گیره های پروانه‌ای قدیمی رو لازم نیست که تهیه بکنید. چرا؟ چون این گیره های سوسماری همون مقدار حجم زیاد رو به خاطر این حالت سوسماری بالاش میتونه بگیره. این اولین نکته. دیر خراب میشه و اصلا اهل شکستن نیست. دومین نکته، و به خاطر حالت کتابی که داره جلوی دست و پاتون نیست، اذیتتون نمیکنه. قیمتش هم از بسته 70 تومن تا 100-110 تومنه. اما این گیره ها بچه ها، اول از اینکه فنر پشتش زود در میاد،
وقتی شما یه حجم زیادی از مو رو میگیرین این فنر در میاد. نکته بعدی، به خاطر این حالت پروانه‌ای شکلش خیلی جلوی دسته اذیت میکنه موقع بافت زدن، بافتای ظریف جلوی دستتونه و کلافتون میکنه، پس ازش تهیه نکنید. اما میریم سراغ این گیره ها که این دو مدلش خیلی تو بازار زیاده، گیره های فلزی و این گیره های پلاستیکی. این گیره های پلاستیکی رو اصلا تهیه نکنید، خیلی این قسمتش پهنه و توی بافت نمیره. ببینید این گیره های فلزی خیلی کیفیت خوبی داره، خب هم محکمه، خراب نمیشه، روی مو میمونه و این انتهای حالت پایین گیره به خاطر اینکه خیلی نازکه حتی شما توی بافتم میتونید ببریدش و اذیتتون نمیکنه. قیمتش هم با قیمت گیره‌های سوسماری یکیه، خیلی تفاوتی نداره، اما اینا یه مقدار ارزون‌تره که هیچی و روی مو سر میخوره و این قسمتش هم پهنه، توی مو نمیره و اذیتتون میکنه، پس اصلا این گیره ها رو تهیه نکنید. و اما حالا بعد از اینکه شما گیره هم زدید و حالا بافتتون رو زدین، میریم سراغ کش مو. ببینید شما هر خرازی بریم بگین کش چرگیس بهتون میده، اما خیلی مهمه که کش چرگیس با کیفیت تهیه کنید. پیشنهاد من اینه که از جاهایی که وسایل بافت مو دارن تهیه کنید و همینجوری از خرازی نرین کش بگیرین، چون کشای بی کیفیت بهتون میدن. حالا فرقش چیه؟ ببینین من نشونتون بدم. شما الان این کش رو که من یه قوطی هم ازش کش بی کیفیت دارم با این کش مقایسه کن، هم از نظر سایز هم از نظر ضخامت. حالا من اینجام جلو میارم ببینید، نگاه کنید. ببینید این کش‌های بزرگ مخصوص بافت موه، پاره نمیشه به این راحتی و فوق‌العاده کیفیت خوبی داره برای بافتایی که ماندگاری بالا دارن. اما این کش پاره میشه، شما یعنی فکر کنم پاره شد. شما یعنی با یه کشش کوچیکتون اون کش پاره میشه و کیفیت خوبی نداره، خیلی موقع کش بستن اذیتتون میکنه. بچه‌ها من الان کش ماکارون اینجا نیاوردم، اما کش ماکارون این کشای زرد و فکر کنم حالت یه مقدار بزرگتر از کش 40 حتما اونا رو هم توی لیست کش هاتون داشته باشید و تهیهش بود. اما میریم سراغ وسیله بعدی، من این یکی یکی نشونتون بدم. ببینید بچه‌ها این قیچیه، این قیچی تو حرفه خیاطی استفاده میشد، بهش میگن قیچی نخچین، اما الان ما تو بافتمو داریم از این قیچی استفاده میکنیم برای تمیزکاری بافتای برزیلی، مکزیکی، وزگیری، آفرو و حالا تو بافت خیلی کاربرد داره که خورد خورد باهاش آشنا میشید. پس این قیچی رو حتما داشته باشید، قیمتش هم حدوداً 50 تا 70 تومنه. بچه‌ها قیمت کش 40 گیس هم خیلی زیاد نیست، یعنی شما با زیر 50,000 تومن میتونید یه حجم خیلی زیادی کش 40 گیس بگیرید، پس نگران قیمت کش 40 گیس نباشید. و اما قلاب بچه‌ها خیلی مهمه، من نمیگم کدومو تهیه نکنید چون باید همه رو تهیه بکنید. 3 سایز قلاب آفروه، یه قلاب سیمی. قلابای آفرو برای بافت آفرو، بافت دندونموشی، دیزاینایی که با مو انجام میشه ما ازش استفاده میکنیم. هر 3 سایزش رو داشته باشین بچه‌ها، توی بافت ها احتیاجتون میشه، قیمتی هم نداره، حدوداً 20 تومن 15 تومنه. و قلاب سیمی که برای دیزاین مهر مروارید که الان خیلی ترند شده ازش استفاده میکنن، حتما توی وسیله هاتون داشته باشین. خب میریم سراغ سوزن. بچه‌ها سوزن خیلی مهمه، داشته باشین برای بافتای با مهر و مروارید که الان خیلی ترند شده و دیزاینای نخ ما خیلی وقتا از سوزن استفاده میکنیم، پس حتما تهیهش کنید و سوزنتون هم از این سوزنای هلال باشه. جاهایی که وسایل بافت مو میفروشن سوزنای هلال هم دارن، از این سوزنای هلال تهیه کنید که توی سر مشتری نره و اگر که حالا اوایل کارتونه یه موقع برای مشتری اذیت کننده نباشه. خب بچه‌ها رینگ و انبار مخصوص رینگ که خیلی کاربردیه تو بافت. حالا یه سری اکستنشن ها رو که بهتون بعداً آموزشش رو میدم ما با رینگ انجام میدیم و برای فیکس موهای مشتری زمانی که نمیخوایم از کش یا مو اضافه استفاده کنیم میتونیم با رینگ این کار رو انجام بدیم.
رنگای مختلف داره، تیره، روشن، متوسط، که شما با انبرش با هم و یه بسته رینگش حدوداً 200 تومن میشه. خیلی باز قیمتش بالا نیست. و اما میریم سراغ موهای اضافه. بچه‌ها موهای اضافه توی بازار هم به صورت نیم پوش هست هم تمام پوش، که حالا من یه ویدیوی جدا راجع به معرفی موها و اینکه برای هر بافتی باید چه مویی استفاده بشه براتون میسازم. اما بدونید که شما باید از هر دو جنس مو توی وسیله هاتون داشته باشین، حالا توی سالنین، توی خونه این، هر جا که هستین. و اگر میخواین به صورت حرفه‌ای این کار انجام بدید باید از هر دو جنسش داشته باشید، هم تمام پوش هم نیم پوش، که خب قیمتش خیلی متغیره. یعنی موهای تمام پوش چون توی قدای مختلفی داره تو بازار به فروش میرسه، قیمت ثابتی نداره. یعنی شما میتونید از زیر 100 تومن موهای تمام پوش بگیرین تا بالای 250 300 تومن که دیگه برند امتیه با قد و حجم خیلی عالی. موهای نیم پوش هم معمولا بین 130 تا 150 هزار تومن متغیره، این موهای نیم پوش. حالا بچه‌ها من سعی کردم تمام وسایل بافت مو رو کامل یه لیست کنم و بهتون بگم. اگر که احساس میکنید وسیله جا مونده و شما دارید به عنوان یه بافتکار ازش استفاده میکنید، حتما توی کامنت ها به همراه قیمتش بنویسید تا بقیه بچه‌ها هم ازش استفاده بکنن. اما بریم سر مبحث اصلیمون و معرفی ژل واکس ها. خب شما زمانی که توی یه مغازه‌ای میرین برای خرید ژل واکس، اگر اون مغازه فقط وسایل بافت مو باشه و فقط تخصصش وسایل بافت مو باشه، قطعاً برند رضوان و آگیوا رو به شما پیشنهاد میده. اما اگر نه، فروشگاهی باشه که صرفا لوازم آرایشی میفروشه، برندهای خیلی زیادی داره که ممکنه به عنوان یه برند خوب بخوام به شما بدن، اما اون کاری که شما میخواید رو اون برند براتون انجام نده. پس ما توی بافت مو اولین پیشنهادمون رضوان و آگیواست. دورلایت هم خوبه بچه‌ها، اما دورلایت سفیدک میزنه و اذیتتون میکنه. پس پیشنهاد نمیدم خیلی از دورلایت استفاده کنید. چرا؟ اون حالت انسجامی که موادش داره تو بافت مو خوبه، اما سفیدک میزنه و اذیتتون میکنه. پس پیشنهاد من رضوان و آگیواه. رضوان شماره های زیادی داره، از 01 تا 08 فکر میکنم شماره داره که ما همه شماره هاش به دردمون نمیخوره. اصلا یه شمارهش کرم موه، یه شمارهش ژله، همش به درد ما نمیخوره. بچه ها 02 آبی، 05 قرمز و 04ش مشکی مناسب بافت موه. پس این شماره هاش رو حتما تهیه بکنید. اما رضوان، بچه ها رضوان هم رنگبندی های متفاوتی داره، اما خیلی تفاوتی تو رنگاش نیست و فقط رایحه اون هاست که متفاوته و شما میتونید هر رنگیش رو دوست داشتین تهیه کنید. حالا روی سریش نوشته ژل واکس، روی سریش نوشته واکس، که حالا اون واکس ها یه مقدار سفت‌تره، ژل واکس ها یه مقدار راحت تر روی مو پخش میشه، که من از رنگ بنفشش راضیم. رنگ سفید، مشکی و نارنجیش هم فوق‌العاده رنگای خوبیه که تو بافت مو ازش استفاده میشه. دورلایت بچه‌ها حدوداً بین 60 تا 70 هزار تومنه الان، و آگیوا حدوداً بین 100 تا 110 هزار تومنه. رضوان حدوداً 80 90 هزار تومنه. البته قیمت هایی که من دارم بهتون میدم برای تیر ماه 1403 که خب قطعا قیمت ها پایین نمیاد اما بالا میره. و اینکه بچه‌ها دقت کنید، ژل واکستون نباید خیلی سفت باشه که نتونید روی مو پخشش کنید، من اینجا نشون بدم، و نباید خیلی شل باشه که سریع روی مو پخش بشه و شما نتونید خوب شونه کشی انجام بدید و خوب به همه جای مو اون ژل واکس رو برسونید. به خاطر همین من این شماره ها رو بهتون پیشنهاد میدم، چون امتحان خودش رو پس داده و شما میتونید با خیال راحت تهیه‌اش بکنید. حالا من این ژل واکس ها رو قراره توی جلسه بعدی روی مو بهتون نشون بدم و یه بافت هلندی رو که بافت مادره با هم بزنیم. پس ویدیو بعدی رو اصلا از دست ندین، چون قراره که با هم بافت هلندی رو یاد بگیریم و ژل واکس رو روی موها تست بکنیم. اگر این ویدیو هم براتون خوب بود و دوستش داشتین، خوشحال میشم که کانالمون رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو هم روشن کنید که به محض آپلود ویدیوها بهش دسترسی داشته باشین. مرسی از همراهیتون.